Hello and welcome back to the Jesus series. سلام، به ویدیوهای مربوط به عیسی خوش اومدید. Last video we saw John the Baptist send messengers to Jesus. توی هفته گذشته در مورد این خوندیم که یحیی تعمید دهنده کسانی رو فرستاد پیش عیسی. Because he was starting to question if Jesus was the Messiah. چون یه جورایی داشته شک می‌کرده، از خودش می‌پرسید آیا عیسی همون مسیح هست یا نه. And Jesus gives him the answer that he is and tells him don't stumble because of me. و بعد عیسی بهش جواب میده و بهش میگه که من همون مسیح هستم و بهش میگه که لغزش نکن، من مسیحم و تو ایمانت استوار باش. He's very kind to John and gives him encouragement. و با یحیی خیلی مهربونه و میاد جوری بهش جواب میده که باعث تشویقش و دلگرمی یحیی بشه. And then he starts to talk to the crowd about John the Baptist. و بعد در ادامه میاد به اون جماعتی که دور و برش هستن درباره یحیی تعمید دهنده چیزهایی رو میگه. So we'll start in Matthew chapter 11 and verse 7. با متی باب 11 شروع میکنیم، صفحه 1267 از آیه 7 میخونیم. چون شاگردان یحیی میرفتند، عیسی درباره یحیی سخن آغاز کرد و به جماعت گفت برای دیدن چه چیز به بیابان رفتید؟ برای دیدن نیی که از باد در جنبش است؟ So the disciples go and Jesus turns back to the crowd. خب پس اون شاگردای یحیی میرن، بعد عیسی میاد با اون جماعت حالا میخواد صحبت کنه. And he says, look, when John was in the desert baptizing, what did you go out to see? بهشون میگه که وقتی که یحیی توی بیابون بود و تعمید میداد، شما برای دیدن چی رفتین؟ رفتین و چی دیدین؟ And he says, did you go out to see a reed shaking in the wind? و میگه که آیا یه نی دیدین که توی باد داره تکون میخوره؟ He's asking this question. He knows the answer. He knows that John wasn't a reed shaking in the wind. این سوال رو وقتی عیسی ازشون پرسیده، در از خودش جواب رو میدونه که یحیی نی نیستش که در باد بلغزه و به جنبش در بیاد. John wasn't weak. He wasn't shaken. He was a strong man. یحیی آدم ضعیفی نبوده که بخواد بلغزه، آدم قوی بوده. So this is very nice. First of all, Jesus, even though John's been doubting, Jesus says to the crowd, this was a strong man that you went to see. پس خوبی عیسی رو نشون میده که چه اینطور حرفاشو شروع میکنه. با وجود اینکه یحیی به گونه‌ای شک کرده بوده به مسیح بودن عیسی، باز به اون جماعت دور و برش عیسی میگه که یحیی آدم ایماندار و قوی هستش. Someone who was determined and powerful in character. کسی که آدم فوق‌العاده قوی هستش و شخصیت مهم و خوبی داره. And we know John was. که میدونیم یحیی همینطوری بوده. And then Jesus asks a second question. بعد عیسی ادامه میده، یه سوال دیگه ازشون میپرسه. In verse 8. آیه 8. اگر نه پس برای دیدن چه رفتید؟ برای دیدن مردی که جامه‌ای لطیف در بر دارد؟ آنان که جامه‌های لطیف در بر میکنند در کاخهای پادشاهند. He says, did you go out to see someone dressed in good fine clothes? بهشون میگه که رفتید که آدمی رو ببینید که لباسهای خیلی خوبی به تن داره؟ He says, no, people like that are in palaces. و میگه مطمئنا نه، چون آدم‌هایی که چنین لباسهای فاخری بپوشن توی کاخهاشون هستن. And then he asks them the final question in verse 9. و بعد توی آیه 9 سوال آخر رو ازشون میپرسه. پس برای دیدن چه رفتید؟ برای دیدن پیامبری؟ آری به شما میگویم کسی که از پیامبر نیز برتر است. He says, you went out to see a prophet. پس بهشون میگه که شما رفتید که یک نبی رو ببینید. What he's telling the people is he's saying, look, think back to when you knew John, when he was preaching. و بهشون میگه که به گذشته فکر کنید، به زمانی که یحیی بهتون بشارت میداد. He wasn't a weak-willed person. یحیی آدم ضعیفی نبود. He wasn't all dressed in fine clothes. توی لباسهای خیلی فاخری به تن نداشت و اونطور باهاتون صحبت نمی‌کرد با اون لباسهای گران قیمت. He was a very normal man, just like other people in many ways. یه آدم خیلی معمولی بود، مثل آدم‌های دیگه‌ای که زندگی می‌کردن. But he was special because he was a prophet, and as Jesus says, he was more than a prophet. ولی خاص بود چون یحیی یک نبی بود و از دید عیسی میاد حتی میگه از یک پیامبر یک نبی هم مهمتر بود. He's trying to bring to the people's mind just how great John was. پس با این حرفا داره یادآوری میکنه به مردم که چقدر یحیی آدم بزرگ و خوبی بوده. And why John was so important. و در مورد اینکه اصلا چرا اینقدر یحیی مهم بوده بهشون میگه. And
And he says why in verse 10. دلیل مهم بودن یحیی رو تو آیه 10 بهشون میگه. زیرا او همان است که درباره‌اش نوشته شده. اینک پیام‌آور خود را پیشاپیش تو میفرستم که راهت را پیش رویت مهیا خواهد کرد. He says, look, John is the one who was sent before me. و میگه که یحیی اون شخصیه که پیش از من فرستاده شد. He was the one who was sent to prepare everyone for me coming. یحیی کسی بود که فرستاده شد تا همه رو برای اومدن من آماده کنه. The greatest prophet of all. بزرگترین نبی بوده که وجود داشته. And he also says even greater things about John if we read the first part of verse 11. آیه 11 تیکه اولش رو بخونیم می‌بینیم که حتی یه چیز خیلی بهتری هم باز درباره یحیی گفته. آمین به شما میگویم که بزرگتر از یحیی تعمید دهنده از مادر زاده نشده است. He says, look, there's never been anyone greater than John the Baptist in the importance of prophecy and God's plan. پس میگه که از نظر اهمیت نبوت کردن و نقش و هدف خدا هیچ کسی مهمتر از یحیی اصلا زاییده نشده. That's how much Jesus thought of John. پس یعنی عیسی انقدر یحیی رو مهم میدونسته. The most important prophet and person in God's plan up until Jesus. و تا زمان اومدن عیسی یحیی مهمترین شخص در نقش و هدف خدا بوده که بیاد. But then he says something interesting in the next part of verse 11. حالا توی بخش دوم آیه 11 یه چیز جالبی میگه. اما کوچکترین در پادشاهی آسمان از او بزرگتر است. He says, but the least in the kingdom of heaven is greater than this most important man. پس میگه که توی پادشاهی خدا هر کسی که کوچکترینه از این یحیی که بزرگترین آدم تو نقشه خدا هستش هم بزرگتر خواهد بود. And by that he's talking about the people who come to the kingdom of heaven through Jesus. اینجا داره درباره کسانی، منظور از این کوچکترین ها داره در مورد کسانی صحبت میکنه که از طریق عیسی به سمت خدا میان و وارد پادشاهی خدا میشن. Those who become disciples and who know Jesus and him and his plan. منظور کسانی هستش که عیسی رو میشناسن، میدونن که عیسی چه کسی بود و نقشه و هدف اون چه چیزی بوده. He's saying the times have changed. There's a new way now. There's Jesus's way. بهش میگه که زمان عوض شده. الان دیگه یک راه جدیدی وجود داره. راه مربوط به عیسی الان اومده. And this new way, which he calls the way of the kingdom of heaven. و این راه جدید، این طریقت جدید همون راهیه که به سمت پادشاهی میره و بهش پادشاهی آسمانی گفته میشه. This is more important than anything which came before. و مهمتر از هر چیزیه که قبلش اومده بوده. Let's read verses 12 and 13. حالا آیات 12 و 13 رو میخونیم. از زمان یحیی تعمید دهنده تا کنون پادشاهی آسمان نیرومندانه به پیش میرود و زورآوران آن را تصاحب میکنند. زیرا همه پیامبران و تورات تا زمان یحیی نبوت میکردند. So he says, look, the law and the prophets, they were up till John. پس میگه که قوانین و پیامبران و تورات همه تا زمان یحیی تعمید دهنده بودن و نبوت میکردن. What he's saying is John the Baptist was the greatest but the last of this old order, this old way of things. پس با این حرفایی که تو این آیات خوندیم داره میگه که بین تمامی انبیایی که اومده بود یحیی تعمید دهنده آخرین و برتر از همه اونها بوده. And since then, when Jesus came, that was the new beginning. و از اون به بعد وقتی که عیسی اومد اون شد یک شروع جدید. The new way of life, the new things he was doing was much more important. یک راه جدید برای زندگی از اون موقع شروع شد و کارهایی که عیسی میکرد جدیدتر از چیزهایی بود که قبلا بوده. And anyone involved in that with knowing Jesus was greater than John the Baptist even. و هر کسی که شامل این راه جدید بشه، عیسی و اون راه جدیدش رو بشناسه، خیلی برتر و بزرگتر از یحیی تعمید دهنده است. یحیی که بزرگتر از انبیای قدیم هستش. And he even says in verse 14, if we read, توی آیه 14 رو هم میخونیم ببینیم چی میگه. و اگر بخواهید بپذیرید یحیی همان ایلیاست که میبایست بیاید. So he says John was
like Elijah who was prophesied about in the Old Testament. و میگه که یحیی مثل همون ایلیاییه که در موردش تو عهد عتیق پیشگویی شده بوده. He was the one sent to try and turn the people's hearts back to God so they would accept Jesus when Jesus came. یحیی فرستاده شده بود که مردم رو تغییر بده، باعث بشه که قلب‌هاشون تغییر کنه و برای اومدن عیسی آماده بشن که وقتی عیسی اومد اون رو بتونن قبولش کنن. That was the plan. این نقشه‌ای بود که میبایست انجام بشه. John the Baptist was the greatest of the prophets and was meant to come first. پس یحیی تعمید دهنده بزرگترین بین انبیای قدیم بوده و قرار شده بودش که قبل از عیسی بیاد، اول یحیی بیاد. He would be powerful and cause the people to repent and be ready for Jesus. قرار بود قدرتمند بشه و مردم رو آماده اومدن عیسی کنه. And then Jesus would come and be accepted and received joyfully. و بعد عیسی بیاد توسط مردم مورد قبول مردم قرار بده و اون رو بپذیرنش. Except that didn't happen. ولی فقط این تیکه آخرش اتفاق نیفتاد، یعنی عیسی رو قبول نکردن. Israel didn't react in this way. بنی اسرائیل اینطوری رفتار نکردن. Many people came to John and baptized and repented. آدمای زیادی به حضور یحیی اومدن، تعمید شدن و توبه کردن. But many didn't. ولی خیلی هم این کار نکردن. And even those who came to John, they started to turn away from Jesus. حتی اونهایی هم که به سمت یحیی میرفتن از عیسی رو برمیگردوندن. When they saw that Jesus wasn't doing what they wanted him to do, they started to turn away. زمانهایی که عیسی اون کارهایی رو که مردم دوست میخواستن رو انجام نمیداد، اونجا بودش که از عیسی دور میشدن و روی برمیگردوندن. That's why he says in verse 12, from the day of John the Baptist, the kingdom's been being forcefully pushed forward by forceful men. واسه همینه که تو آیه 12 گفته از زمان یحیی تعمید دهنده تا الان پادشاهی خدا، پادشاهی آسمان نیرومندانه، یعنی به زور به آدم‌ها توسط آدم‌های قدرتمند داده شده و به زور بهشون بشارت داده شده. People thought Jesus was going to be a big conquering warrior to kill the Romans and establish Israel. مردم فکر می‌کردن عیسی قراره یک پادشاه قدرتمندی باشه، مسیحشون، که بیاد این مسیح و اون پادشاهی‌های اون موقع رو از بین ببره و پادشاهی خود اسرائیل رو برقرار کنه. But he wasn't. ولی اینطور نبود. He was coming to teach people how to serve God and then to die on the cross. عیسی اونطوری که اونا فکر می‌کردن نبود، بلکه اومده بود بهشون یاد بده که چطور به خدا بهتر خدمت کنن. And when people didn't accept Jesus, when he didn't do what they wanted him to do, they started to turn away. و اون موقع که اون چیزی رو که مردم انتظار داشتن از مسیح رو عیسی اومد و اون کار رو انجام نداد، اونجا بودش که دیگه مردم ازش روی برگردوندن و قبولش نکردن. And so Jesus criticizes them in verses 15 to 17. واسه همینه که توی آیات 15 تا 17 عیسی ازشون انتقاد میکنه. هر که گوش شنوا دارد بشنود. این نسل را به چه تشبیه کنم؟ همچون کودکانی هستند که در بازار می نشینند و به همبازی های خود ندا می کنند. برای شما نی نواختم، نرقصیدید. مرثیه خواندیم، سینه نزدید. So he uses an interesting example. پس ببین از یه مثال جالبی استفاده میکنه. He says, you all, this generation, you're like children. بهشون میگه که شما این نسل دقیقا مثل بچه ها میمونید. And he used the example of children who don't get their own way. و میاد میگه که مثل اون بچه هایی هستین که اون چیزی رو که میخواین رو بهش نمیرسید. In this time, children in markets would try and imitate people and things like weddings and dances. اون موقع بچه ها میومدن تقلید میکردن از دیگران، مثلا رقص ها رو در عروسی ها اینها تقلید میکردن. They would play games and try and pretend to be playing the instruments. مثلا میومدن بازی میکردن و یه جوری نشون میدادن که انگار دارن یه سازی میزنن. And people wouldn't often join in because they had other things to do. مردم معمولا به اینجور چیزا دیگه خودشون دخالت نمیدادن چون کارهای دیگه‌ای برای انجام داشتن. And the children would sit there and be sad because people wouldn't play with them. بچه‌ها میشستن و ناراحت میشدن چون مردم نمی اومدن باهاشون بازی کنن. And Jesus says, this generation is like those children. عیسی میگه که این نسل دقیقاً مثل چنین بچه‌هایی هستن. They want things done their way and when it's not they get all very upset and میگه که میخواستن که این نسل مثل بچه‌هایی هستن که دوست دارن فقط
چیزهایی که میخوان انجام بشه، اون راهی رو که دوست دارن انجام بدن و اگر اونطوری نشه ناراحت میشن و کج خلقی میکنن. And he says, once I didn't do what you wanted me to, you just became like little children, upset and throwing a tantrum. و میگه که اون لحظه‌ای که من اون کاری که شما خواستین رو انجام ندادم، دقیقا شدین مثل یه بچه کوچیکی که شروع کردین به لج کردن. And he shows them this. و بعد میاد همین رو بهشون نشون میده. Verses 18 and 19. آیات 18 و 19. زیرا یحیی آمد که نه میخورد و نه مینوشید، میگویند دیو دارد. پسر انسان آمد که میخورد و مینوشد، میگویند مردی است شکمباره و میگسار، دوست خراجگیران و گناهکاران. اما حقانیت حکمت را اعمال آن به ثبوت میرساند. He says, it's impossible to win with you. پس میگه که اصلا غیر ممکنه بتونیم به یه راه مشترکی برسیم. John didn't eat lots or drink alcohol. یحیی اصلا نخورد نه نوشید، الکل هیچی مصرف نکرد. And they said, oh, look at him, he's strange, he must have a demon. و همتون بهش نگاه کردین، گفتین آدم عجیبیه، احتمالاً دیو داره. He says, I come and I eat and I drink with people. من اومدم هم غذا خوردم هم نوشیدم با آدم‌های مختلف. And you say, oh, look, he's a glutton and he's a drunk. و شما گفتین که در مورد من گفتین که من میگسار و شکمبارم. He's saying that he wouldn't be able to do anything to make them accept him. پس داره میگه که هیچ کاری نمیتونه بکنه که اونها قبولش کنن. Whatever he did, however he came, they would find an excuse. هر کاری که کرد، هر طوری که بود، اونها به هر حال یه سری بهونه پیدا کردن. Because he wasn't doing what they wanted him to do. دلیلش هم این بوده که عیسی اون کاری رو که اونها میخواستن رو انجام نداد. That's what Jesus had to put up with. پس عیسی مجبور بوده با چنین چیزی روبرو بشه. Imagine how frustrating that is. تصور کن که چقدر عصبانی کننده و اذیت کننده است. Knowing that these people were so immature. اینکه بدونی این آدم‌ها بالغ نیستن، مثل بچه‌ان. Because he didn't do what they wanted him to do. چون اون کاری رو که مردم می‌خواسته رو عیسی نکرده بود. Then they would not accept him no matter what he did. و به خاطر همینم دیگه قبولش نمی‌کردن و فرقی هم نمی‌کرد که عیسی چه کارهایی براشون بکنه. And Jesus had to do this for 2 more years after this. عیسی مجبور بود که این کار رو به مدت 2 سال بعد از این واقعه همینطور انجام بده. He had to keep going around preaching. مجبور بود که میبایست همه جا بره و بشارت بده. Knowing that most people would reject him. و میدونست این واقعیت رو که اکثر مردم ردش میکنن. And hoping that a few people would maybe come. و فقط به این امید بود که در آینده فقط یه چند نفری از مردم به سمتش بیان و قبولش کنن. Imagine having to work this hard for year after year. تصور کنید که میبایست سالها اینطور سخت تلاش کنه. Even though you knew whatever you did, people would reject you. و با وجود اینکه میدونست هر کاری بکنه باز مردم ردش میکنن. But Jesus didn't give up. ولی عیسی پشیمون نشد. عیسی دست از تلاش بر نداشت. He kept going because he knew he would manage to get some people. فقط همینطور ادامه داد به تلاش‌هاش چون امید داشت که بتونه چند نفری رو به سمت خودش و خدا بیاره. And it was worth doing it for them. و خب میگفتش که شایسته است که چنین تلاشی بکنم حتی به خاطر اون چند نفر. So that after he was gone, they could continue his work. بنابراین بعد از اینکه عیسی مسیح گرفته میشد ازشون، اون چند نفر میتونستن کاری که عیسی داشته انجام میدادن ادامه بدن. And they could make sure the gospel spread. و بعد اونها به جای عیسی انجیل رو بشارت میدادن و گسترشش میدادن. And Jesus knew that during his mortal life, he wouldn't really see much success at all. عیسی میدونست در طول اون زمانی که فانی بوده و زندگی میکرده خیلی موفقیت‌های چندانی رو نمیبینه توی این مسیر. And in the end, they would all reject him و میدونست در انتها هم اکثرا مردم ردش میکنن and kill him. و میکشنش. But he still kept going. ولی بازم ادامه داد. He had real determination to do this, to save as many as possible. اون واقعا تلاشش رو کرد تا این کار رو انجام بده تا حد ممکن مردم رو نجات بده. That's what he's like. عیسی مسیح اینطوری بود. Doing it for us. این کار برای ماها کرد. And
let's try and show that same sort of spirit in our work. بیاین ما هم چنین انگیزه هایی رو تو کارهایی که خودمون انجام میدیم داشته باشیم. In keeping going and preaching and serving in the hope that we might get some people. بیاین ما هم با این امید ادامه بدیم، بشارت بدیم، به مردم خدمت کنیم، به این امید که شاید بتونیم چند نفری رو به سمت عیسی و خدا بیاریم. And then we will really be like Jesus. در این صورت میتونیم واقعا مثل عیسی بشیم. Thank you very much. ممنون.